چیه؟ چی شدی؟ من تو رو یک ساعت میکشم.
بیاین دست ما. اینجا آدم ها اصلا نمیرن داخل نه اینجا خود من دارم ما اینجا اون قرمزه با اون پشتیش با اون آخری باربری. اینا این کسی رو کجا میرن روسیه. یعنی جنس هایی که مواقع خلوت بیاد موقعی که مشتبه که آدم میتونه به جای مثلا یک یه دور بزن تو رو خدا یه دوره من یه دور